یادم نمیره توی یک مراسمی بودیم، جوانا می آمدن سلام میکردن، ما باشون راحت بودیم. یکی ریش پروفسوری گذاشته بود اینطوری، خیلی آمد جلو، دستش گرفتم، نمیدونم چه بهش گفتم ریش پروفسوریت بنازم. چقدر خوشحال شد، اصلا شاد شد، روحیه گرفت. گرچه ریش پروفسوری از نظر اسلام اشکال داره، ولی کم کم انشالله کاملش میکنه، اون تحریششو میذاره. ما در اسلام ریش پروفسوری نداریم، ریش کامله دیگه، از هر جا در داره میاد همونجا کامله. بالاخره اون تحریش تو حفظ کن، تیغو کامل روش نبر. پیامبر میفرمایند اگر صلی الله علیه وسلم اگر یک تار ریشت سفید شد، اون نور اونو نکن. چطوری با تیغ سنت رسول الله میتراشیم تو سطل زباله؟ اون هم روز جمعه میخوایم خیلی خوشگل باشیم بریم مسجد. بعضی پیرمردای ما، پدرای ما روز جمعه که میشه فکر میکنن سنت هم کچل بکنن و هم ریش، از اینجا شروع میکنن تا سرشون همه با سیویدشون، فکر میکنن روز جمعه سنته. و آیه هم که دارن خذوا زینتکم عند کل مسجد، فکر میکنن که وقتی مسجد میرن باید زینتشون بگیرن، خیلی تمیز باشن. شما میدونید که این دسمال ریش دسمال کلینیکس نیست که اینطوری بکنید، فضله هم نیست که بتراشید تو سطل زباله بندازید، سنت پیغمبره. عزیزی یادداشت داده بود که این واللیل وصف گیسوی پیامبر هست یا نیست. قرآن خیلی بالاتر از اینه که بیاد درباره گیسوی پیامبر صحبت بکنه. قرآن گفته و انک لعلی خلق عظیم. قرآن اخلاق پیامبره و اونهایی که تو کتابها در شب 12 در ماه مولودی یا در ماه تولد پیامبر میان وصف میکنن که کتف پیامبر اینطوری بود، رنگ پیامبر اینطوری بود، گیسوش اینطوری بود و از اخلاقش فاصله دارن، دردی رو دوا نمیکنه. حالا تو بدونید که موی پیامبر تا کجا بوده، یا بدونید که مثلا یه وقتی یکی از من سوال کرد که اولین کسی که روی زمین ختنه شد که بود؟ اولین کسی که ختنه شده کیه؟ حالا چه علمی بهت اضافه شد؟ در اسلام سوالی که عمل شرعی و مفید روی اون مترتب نشه اون سوال ممنوعه. هر سوال باید عمل مفیدی روش مترتب بشه اگر علمش بدانید، وگرنه اون سوال کردن ممنوعه در فرهنگ اسلام. اسلام نمیخواد اطلاعات عمومی بالا ببری، همه چیز بدونی. عصای درخت موسی، عصای نمیدونم حضرت موسی از چه درختی بود، سگ اصحاب کهف چه رنگی بود، درختی که حضرت بابا آدم و ماما حوا خورد چه درختی بود، اینا چه روش مترتب میشه؟ اولین کسی که نمیدونم ختنه شد کی بود؟ چیه؟ اطلاعات عمومی نمیخوایم. عمل کم بهتر از اطلاع عمومی زیاده. عمل لازم هست. در اون زمان صدر اسلام که دنیا را گرفتن، در اون فاصله با امکانات کم و وسایل ارتباطی کند، امروز ما با هواپیما داریم میریم، امروز ماهواره و اینترنت و نمیدونم فلان و بی سیم و موبایل در اختیار، میشه راحت چه تماس گرفت، ارتباط برقرار کرد. ولی چقدر برکت ضعیف شده چون در عمل سستیم. صحابه اگر احساس میکردن که ایمانشون یه ذره ضعیف شده دست هم میگرفتن، بیا 1 ساعت بنشینیم مؤمن باشیم. باور بکنیم تا احساس میکردن که ضعیف شدن 4-5 نفر با هم بنشستن 1 جلسه، بیاید بنشینیم تا ایمانمون تقویت بکنیم. ما امروز اگر تلویزیون قرآن گذاشت عوضش بکن، بذار اون کانال نفهمم که بخونه تا شاد بشیم. عروسی اسلامی میگن همه عزاداریه. عروسی هم طور میکنن؟ عروسی آدم با شاد باشه، برقص دستمال بازی بکنه، معصیت خدا بکنه، خواننده برقصه، شراب بخوره، زنها بیان میدان، لباس نازک، عطر ادکلونشون، این صدای علنگوهاشون که به هم میخوره و گردنبندهاشون نمیدونم فلان. توبه بکنیم قبل از اینکه آفتاب از مغرب طلوع بکنه.